گاهی اشغالگرا عملا اینجا حمله کردن و کشور ما را تحت اشغال قرار دادند و علیه ازواج جهاد صورت گرفته و گاهی اونها به نیابت خودشان اینجا مردم ما را علیه یک دیگر درگیر ساختند و از جنگ های داخلی مردم ما رنج دیده تکلیف دیده برداشت کردند و تحمل کردند و حالا افغانستان الحمدلله آزاد است، مستقل است. اداره حکومت اینجا به دست خود افغان هاست. خب این اونها نمیدانستند که یک ذات مقتدر است که پشت سر این مردمی که غریب بیچاره بینوا هستند به خاطر ویزای او ذات اینا صلاح برداشتند و حرکت کردند، او در نصرت در کمک و معاونت ازیا هستند. و نصرت الله بزرگ شامل حال مجاهدین شد و بالاخره روز از افغانستان شکست خورد، فرار کرد و رفت. ولی متاسفانه همون دشمنای قسم خورده ما مسلمان ها که از یک طرف در زمان روس خود را به ما دوست عنوان کردند، اینجا آمده بودن به نامی از اینکه ما به شما کمک میکنیم تا اینکه وطنتون آزاد بکنیم، ولی دسته هایشان اینجا دراز بود. اینا نخواستند که این سرزمین که بعد از یک دوره جهاد و مبارزه و مقاومت حالا صاحبی چی شده؟ استقلال شده و کشورشون آزاد کرد، اونجا ظلم میکند، سالانه میلیاردها دلار مصرف میکند به خاطر اینکه صهیونیست ها اونا را بکشند، او در اینجا بیا یا بالای ما حکومت بکنه، این ما نمیخواییم. به خاطر همی شخصا خانه خود این ما بارها چاپه زده شده و بهترین از روی خانواده ما در همی چاپه ای کفار شهید شده است. نه اصول جنگی مراحت میشد، نه حقوق بشری بود، نه کدام گپ دیگر، فقط هر آن چیزی که در توان داشت برای این مردم چی میکرد استعمال میکرد. ایره ما و شما مردم افغانستان خودمان ما و شما چی کرده ایستیم؟ تجربه کرده ایستیم. امارت اسلامی با تأسی از فرمان رهبری امارت اسلامی اینا حرکت کردند، جهاد علیه آمریکایی ها و همپیمانانشان آغاز کردند. عزیزان گرامی، جوانان محترم، ایره یقین بکنید که اینا در مظلومیت و در محکومیت و مقهوریت و حتی همون دستگاه استخباراتیشان که در بین مردم چه قسم اینا را منفور ساخته بود، معرفی کرده بود بین مردم منفور، فقط با یک میل کلاشینکوف، با یک شاجور مرمی، به محض رضای الله و با اتکا به الله و به امید نصرت و کمک و معاونت الله در برابر امی بزرگترین قدرتی که نه تنها خودی از این بر افغانستان حمله کرده بود بلکه کشورهای زیادی را ایدهی با خود هم صدا و هم نوا ساخته بود، همه اینا یک جا به افغانستان چی کردن؟ حمله کردن، یورش آوردن و افغانستان اشغال کردن. تیاره های بسیار پیشرفته داشت، کسی که حرکت میکرد شکلی که امروز اسرائیل در فلسطین و غزه بمباردمان میکنه، در او وقت دمی افغانستان هم مناطقی که مقاومت میکرد مبارزه میکرد در برابر امریکایی ازی کمتر نبود. یعنی من شخصاً خودم شاهد صحنه هستم به خاطر از این که صدا بالا کرده بودیم که ما اشغال در افغانستان نمیخواهیم، افغانستانی آزاد میخواهیم. اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. الآيات، صدق الله مولانا العظيم. حضاري محترم، مهمانان گرامی، وزیر صحبا و مهمان محترمشان جناب والی صاحب ولایت پنجشیر، علما، بزرگان و جوانان ولایت پنجشیر، قبل از همه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوشحال هستیم که امروز
در مجلس حضور داریم که اینجا حالا ما جوانان مسئولین و منصوبین امارت اسلامی همه حضور دارند و باید دیگر تبادل افکار میکنند و آنچه که مافی ضمیرشان هست در این مجلس برای دیگر ارائه میکنند. مجلس امروزی تحت عنوان ملت آسوده و نظام مسئول و همچنین به مناسبت توزیع تحایف تقدیرنامه برای اون عده از جوانایی که در مسابقات سیرت و تاریخ اسلام اشتراک نموده بودند برگزار گردیده است و واقعا مجلسی بسیار پرمحتوا و پرمفهومی است که از یک طرف مسابقات سیرت و تاریخ اسلامی اینجا برگزار شده و بعد از اینکه شاگردای در این مسابقات ممتاز برآمدند، درجه دوم و سوم و چهارم کسب کردند، تحایف و تقدیرنامه ها برشان توزیع میشه اینجا و دیگر تحت نام ملت آسوده و نظام مسئول برگزار شده که از یک طرف در رابطه با سیرت رسول الله صلی الله علیه و سلم و تاریخ اسلام اینجا بحث می شود و از طرف دیگر در رابطه با مسئولیت حکومت و که در قبال ملت چی مسئولیت ها دارند و ما چگونه رهبرد و راهکارها را در پیش بگیریم که ملت رنجیده افغانستان که سالهاست در آتش جنگ هایی که از بیرون تحمیل شده گاهی اشغالگرا عملا اینجا حمله کردند و کشور ما را تحت اشغال قرار دادند و علیه ازواج جهاد صورت گرفته و گاهی اونها به نیابت خودشان اینجا مردم ما را علیه یک دیگر درگیر ساختند و از جنگ های داخلی مردم ما رنج دیده تکلیف دیده با مشقت ها و مشکلات های گوناگونی دچار شدند و چگونه ما بتانیم که این ملت بعد از ای که این رنج ها، این تکالیف، این زحمات برداشت کردند و تحمل کردند و حالا افغانستان الحمدلله آزاد است، مستقل است، اداره حکومت اینجا به دست خود افغان هاست، توسط عساکر افغان ها فرزندای افغانستان تأمین امنیت می شود، چگونه این ملت ما واقعا آسودگی و آرامش را به دست بیارند زیر روی از این بحث می شود. فیصله بکنند از تصور بیخی به دور هستند. خب این را اونها نمی دانستند که یک ذات مقتدر است که پشت سر این مردمی که غریب بیچاره بینوا هستند به خاطر ویزای او ذات اینا صلاح برداشتند و حرکت کردند، او در نصرت در کمک و معاونت از ایا هستند و نصرت الله بزرگ شامل حال مجاهدین شد و بالاخیر روز از افغانستان شکست خود فرار کرد و رفت. ولی متاسفانه امو دشمن های قسم خورده ای ما مسلمان ها که از یک طرف در زمان روز خود را به ما دوست عنوان کردند اینجا آمده بودن به نام از اینکه ما به شما کمک میکنیم تا اینکه وطنتون آزاد بکنید، ولی دسته هایشان اینجا دراز بود، اینا نخواستن که این سرزمین که بعد از یک دوره جهاد و مبارزه و مقاومت حالا صاحبی چی شده، استقلال شده و کشورشون آزاد کرد، اینجا یک حکومتی که خواست مردم این کشور است او حکومت اینجا جور شود و
برای مردمش، برای مسلمان ها چی بکنند، خدمت بکنند، چون اینا از حکومت های اسلامی بسیار میترسند، بیم دارند، خوف دارند، این را نخواستند. و این مجاهدینی که رهبرای مجاهدینی که در دوره جهاد علیه روسا جهاد میکردند، اینا را یکی را علیه دیگر حرکت دادند، تحریک کردند، تیکه تیکه و پارچه پارچه کردند، جنگای داخلی اینجا شروع شد و انقریب که افغانستان چی میشد، تجزیه میشد، بنام این وان چی تقسیم میشد. خود در این حالت باز بار دیگه اینا دیدن که حالا مردم افغانستان تضعیف ساخته گیستن، اینا میتونن که خودشان با آسان افغانستان اشغال بکنن. امریکایی ها به افغانستان حمله کرد و افغانستان باز اینا چی کردن، تحت اشغال خود قرار دادن. در ابتدا مرحله ای که مجاهدین امارت اسلامی با تأسی از فرمان رهبری امارت اسلامی اینا حرکت کردند، جهاد علیه امریکایی ها و همپیمانانشان آغاز کردند. عزیزان گرامی، جوانان محترم، ایره یقین بکنید که اینا در مظلومیت و در محکومیت و مقهوریت و حتی همو دستگاه استخباراتیشان که در بین مردم چه قسم اینا را منفور ساخته بود، معرفی کرده بود بین مردم منفور، خب اینا کمتر از مسلمان های امروزی که در غزه و فلسطین هستند از او کمتر نبودند. فقط با یک میل کلاشینکوف، با یک شاجور مرمی، به محض رضای الله و با اتکا به الله و به امید نصرت و کمک و معاونت الله در برابر امی بزرگترین قدرتی که نه تنها خودی از این بر افغانستان حمله کرده بود، بلکه کشورهای زیادی را ایدهی با خود هم صدا و هم نوا ساخته بود، همه اینا یک جا به افغانستان چی کردن، حمله کردن، یورش آوردن و افغانستان اشغال کردن. با یک میل کلاشینکوف، با یک شاجور مرمی کسایی بود که در برابر از این استاد شدن. این کسایی که در برابر قدرت اشغالگر که به افغانستان حمله کرده بود جهاد کردن، برای از او بیشتر معلوم هست که چی نوع ظلمی نبود که بالای از یا روان نداشته باشد. ولی جهاد فقط به امید ای که نصرت الله یک روزی می آید به امی امید پیش برده می شد. یک روز خامخواه نصرت الله شامل حال مجاهدین میشه و به امی امید و به امی آرزو جهاد به پیش برده میشه. از یک طرف دشمن تا بدندان مسلح بود، تیاره های بسیار پیشرفته داشت، کسی که حرکت میکرد شکلی که امروز اسرائیل در فلسطین و غزه بمباردمان میکنه، در او وقت دمی افغانستان هم مناطقی که مقاومت میکرد، مبارزه میکرد در برابر امریکای عزی کمتر نبود. یعنی من شخصا خودم شاهد صحنه هستم که به خاطر از اینکه صدا بالا کرده بودیم که ما اشغال در افغانستان نمیخواهیم، افغانستانی آزاد میخواهیم، ما نمیخواهیم که او امریکایی که در فلسطین بالای برادرای فلسطینی ما اونجا ظلم میکند، سالانه میلیاردها دلار مصرف میکنه به خاطر اینکه صهیونیست ها اونا را بکشه، او در اینجا بیا یا بالای ما حکومت بکنه، این ما نمیخواییم. تکبیر! به خاطر همی شخصا خانه خود ما بارها چاپه زده شده و بهترین از روی خانواده ما در همی چاپه ای کفار شهید شده است و بارها مورد هدفی بمهای تیاره از او قرار گرفته که چون در منطقه ما شما خانه گلیسته از گیل لای جور شده است، حتی یک کلوخ شم اما تا چی نمانده است و باد نمانده است. کفار در برابر مسلمان ها هیچگاه اینها رحم ندارند، سر و صدایی که براه می اندازند که مسئله یا به نام تحت عنوان حقوق بشر و اصولی را برای جنگشان هم حتی چی میکنند میگذارند، همون طوری که در اون زمان فقط با یک میل کلاشینکوف ما میخواستیم که از افغانستان چی بکنیم، از افغانستان ما دفاع بکنیم که افغانستان ما اشغال نشود،
این کشور کشور اسلامی است. اکثریت مطلق 99% این مردم چیز هستن مسلمان هست الحمدلله. بجز حکومت اسلامی نظام اسلامی هیچ چیز را این مردم نمیخواهد. فقط به خاطر اینکه این صدا را بالا میکردید نه اصول جنگی مراعات میشد، نه حقوق بشری بود، نه کدام گپ دیگر. فقط هر آن چیزی که در توان داشت بالای این مردم چی میکرد استعمال میکرد. این را ما شما مردم افغانستان خودمان ما شما چی کرده هستیم؟ تجربه کرده هستیم. ادعاهایی که دارن همه ادعا دروغی هست. تجربه این را برای ما ثابت ساخته و ما درست میدونیم. ما ببینید در افغانستان ما با یک میل کلاشینکوف مبارزه میکردیم که ما افغانستان را میخواهیم که آزاد بکنیم. قدوم کثیف کفار اینجا ما نمیخواهیم. به همین خاطر نام ما تروریست ها بود، تروریست های طالب. ولی او که مادر بمها اینجا استعمال میکرد فرق نمیکرد که اینجا نظامی است یا غیر نظامی. اینجا طفل است، اینجا زن است، مسافر است، کیست. بلکه بمی 80 تنیش بالاش میورد میانداخت و نامی از او تروریست نبود و مدافع حقوق بشر بود. السلام علیکم. و علیکم السلام برادر، خوب هستی؟ صحت خسته نباشین. سلامت باشی. خوب هستین؟ صحت مند. تشکر. سلامت باشی. خدا معرفی میکردین، نامتون چی است و همچنان اینجا چی میکردین؟ اسمم محمد نادر است، از کوتل آمدم، میخواستم برم شارنو. خب امارت اسلامی افغانستان یک اقدام کرده بالای دریای پنجشیر و همچنان بالای دریای کاپیسا و گلبار است، بند برق میسازند، چقدر خوب است؟ ای بسیار به مردم ما، به ملت ما، به وطن ما از اینکه او پنجشیر دقیقه وقت در 20 سال و در 40 سال گذاری میشد. حال در کابل هم کمبودی او به مردم پیش شده، مردم نیاز زیاد شده به او. دیگه اگر او پنجشیر به کاپیسا به طرف کابل بیا، مردم مستفید میشه، بسیار خوشحال میشه، ما هم خوش میشیم. چرا مردم ما از اینکه به دیگه جای این وطن ما، وطنهای ما دیگه استفاده کنن، ما از امارات اسلامی خوش هستیم دیگه این کار رو بکنه. از اینکه این بند برق جور میکنه بسیار ازشون تشکری میکنیم. و خیلی باشنده های کابل هم از این آیا شکایت داره که برق نیست. سر دریای افغانستان بند برق ساخته شد و همچنان بند آبگردان، چقدر زمین های زراعتی آبیاری میشه؟ باز بخیر انشالله اگه این اقدام شد و این پروژه انشالله انجام شد، انشالله که 95% افغانستان انشالله از این بهره مند میشه و خودکفا میشن انشالله. السلام علیکم. و علیکم سلام برادر عزیز، خوب هستی جانم؟ خوب هستین؟ صحت مند؟ عافیت دارین انشالله. خیر باشین، سلامت میشه. خدا معرفی میکردین، نامتون چی است؟ باشنده کجا هستین؟ اسم ماشقلاز، باشنده سرکوتل. دیگه خاص اصلی ولایت کجاست؟ پنجشیر است اصلی ولایت. دیگه شما را خوب شد که دیدم، بخیر خوب هستین انشالله، سلامت باشین. بله. امارت اسلامی افغانستان یک تصمیم داره بالای دریای پنجشیر و همچنان بالای دریای کاپیسا و گلبهار اینجا بند برق بسازن، چقدر خوب است؟ بسیار کار نیک و کار عالی است. امارت اسلامی به همین خدمت که میکنم ما ازش خوش هستیم. خداوند دیگه ملک ما را بهتر و خوبتر آب که زیاد شود. دیگه آب خو چی میگه، یک متلک است، رحمت خداست. آب نباشه انسان نیست، آب حیات است. خدا خیرتون بده. از اینکه در ملک بیگانه همی آب ما بره دیگه کس استفاده کنه، همی بهتر است که در ولایت های خود ما و شما استفاده شود. کار بسیار نیک است، خداوند خیرشون. آب پنجشیر بسیار شیرین هم است، میشه قابل استفاده؟ با خدا آمده مکوی زمرد کار میکنم، در اومدن زمرد هستم، در کمر سفید، در خنج. قسم سر مغ نداری کتابی است که میگی پیپسی و انرژیگاکوی که فعلا برآمده یا هیچ چیزی نیست، هر چی که بخوری میگه باید بخورم. بسیار خیلی خوبه باز کابل انتقال داده شود، چقدر خوب کار عالی است. از اینکه ما پنجشیر بریم خمیجه بخوریم خوبتر نیست؟ بسیار کار خوبه. چقدر وطنداران ما صاحب کار میشه و همچنان چقدر با حکومت خوب است، با دولت ما؟ با تک تک فرد افغانستان خلاصه این کاری که امارت اسلامی انجام میده این کار بسیار عالی و نیک به خود ملت افغانستان، این کار بهتر است و خوبتر است. از جان فعلا کجا میره؟ والا بیادرم دیگه پاکستان میره میگه؟ والا والا بله پاکستان میره، دیگه کشورها میره. دیگه مثال خب از امی خود افغانستان که بال بیرون بره یا اسراف گفتم با ما و شما خیلی دیگه کار
شرم از دیگر. خوب است امارات اسلامی افغانستان اقدام به پیش نکردن بالای دریای پنجشیر و همچنان بالای دریای کابوسا بند برق می سازه. اگر افغانستان همین رقم به سوی پیشرفت و ترقی بره، افغانستان چگونه کشور میشه بخیر؟ انشاءالله افغانستان اول خکل کار از جانب پروردگار است. انشاءالله که افغانستان از همه کشورها که در بالاتر و از هر نگاه، از نگاه دین و اسلام و از هر نگاه بالاتر و قویتر میشه انشاءالله. رفیق به نظر خودت چه رقم؟ به نظر خودم انشاءالله و لذیذ که اگر انشاءالله این کار امارات اسلامی بکنه تا پنج سال آینده انشاءالله مردم، همه مردم مثلا از این نیازمندی که باب دارن، از این مشکلاتی که دارن، من خودم شاهد هستم. خانه ما هفت همسایه، هشت همسایه میره، بشکای خودم میره، مردم ضرورت داره. همه که این کار رو امارات اسلامی بکنه انشاءالله مردم چی که نفس مردم دعایش میکنه، خداوند ازشان راضی میشه. ما خوش هستیم انشاءالله دیگه. ما خوش هستیم. بخیر باشی. سلامت باشی لالا. سلامت. بسیار از پیشتون خوش دیدم که دیدمتون. بخیر باشی.